عزیز و همراهان عزیز پیج و کانال یوتیوبمون، درود خدمت همه شما. با درس 49 از کتاب امریکن انگلیش فایل 1 ویرایش سوم در خدمتتون هستیم. این جلسه قرار هستش که بریم سراغ صفحه 42 کتابمون. بریم بچه ها سفحه سراغ 42. خب این بخش که کامل شد. اوکی، خب A city for all seasons. البته بچه من قرار بود جواب این بخش رو بهتون بگم. اگر اجازه بدین این درس رو بریم، بعد اگر فرصت شد برمیگردم، اگر نمیرم فیلم یعنی اول فیلم بعدی انشالله. خب A city for all seasons part 1 بچه vocabulary و listening هست. The weather and seasons، آب و هوا و فصل ها. خب این بخش هم بچه بخش جدیدی نیست براتون، اینو قبلا هم کار کردیم، ولی خب یه سری واژگان جدید احتمالا خواهید دید در این بخش و در این کتاب. پارت A ازتون خواسته که چیکار کنید. Look at the weather forecast for the week. یک پیشبینی وضع هوا رو دارین اینجا برای یک هفته. البته یک هفته نیست، کمتر از 5 روز هفته است، از ماندی تا فرایدی. و گفته که answer the questions. number 1 این و این weather forecast که بچه ها میدید مال شهر شیکاگو هست. دماها رو که ببینید تعجب نکنید، چون که این دما به سنتیگرید نیست، اینها به فارنهایت هست. حالا من بهتون میگم که چطور این تبدیل، این کانورژن انجام میشه. بریم سراغ نمبر 1. What's the maximum temperature? What's the minimum؟ میگه بیشینه و کمینه دما چقدر هست. چیزی که من دارم توی این عکس میبینم 84 درجه بچه ماکسیمم هست و 63 درجه فارنهایت مینیممش هست. اوکی. نمبر 2. What time of year do you think it is؟ فکر میکنه چه فصلی از ساله؟ به نظر من فکر میکنم شاید فصل بهار باشه، چون خیلی هواهای مختلف رو داریم میبینیم. Number 3. Do you think it's typical weather in Chicago? Maybe it's typical weather. I really have no information about Chicago's weather, for example. خب بذارید من این تبدیل فارنهایت به سنتیگرید رو بهتون بگم. ببینید بچه 32 درجه فارنهایت میشه 0 درجه سانتیگراد. پس اگه مثلا اینجا شما میبینید 82 درجه فارنهایت گذاشته، یه چیزی مثلا حدود، بذارین ببینم، 82 درجه فارنهایت 84 درجه، یه چیزی حدود مثلا 30 درجه اینا میشه، 30 درجه سانتیگراد میشه. اینو گفتم که در جریان باشید. خب پارت B vocabulary bank است. بعد بریم سراغ صفحه 159. اونجا ببینیم که بایستی چی رو انجام بدیم. 159. اوکی. The weather and dates. خب فعلا ما با بخش weather کار داریم. Part 1 the weather. Part A گفته complete the chart with words from the list. خب اینو دیگه خودتون بچه خونه انجام میدید. من الان فقط پلی میکنم که شما به تلفظ ها گوش بدین، ولی خودتون اول انجام بدین. فیلم رو پاز میزنید انجام میدین و بعد میاین سراغ ویدیو. خب 5.17 هست بچه ها. این ترک رو من پلی کنم. 5.17 The weather and dates. 1. The weather. It's sunny. It's hot. It's cloudy. It's raining. It's windy. It's foggy. It's cold. It's snowing. خب این از بخش لیسنینگمون. توی باکسی که زیر پارت بی نوشته other adjectives for weather. warm, not very hot. بچه warm یعنی گرم. اگه خیلی هوا گرم باشه میگیم it's hot مثلا. که توی پرانتز هم نوشته اپوزیتش میشه cool. اپوزیت هم میدونید که یعنی متضاد. و واژه wet در واقع هم یعنی وقتی هوا مرطوب است. raining. opposite dry. مثلا میتونیم بگیم هوای مثلا کویرلوت درای هست، در حالی که هوای مثلا میتونیم بگیم یه شهری مثل مثلا ساری it's a wet city مثلا.
خب nouns and adjectives. noun که میدونید میشه اسم، adjective میشه صفت. sun, cloud, wind, fog. حالا اینا رو میخوایم adjective کنیم بچه ها، یک y بهش اضافی میشه. sunny, cloudy, windy, foggy. خب بخشید بچه پارت دی 5.18 این هم فصل ها هست، چیز جدیدی باز براتون نیست. فقط فکر نمی کنم دیگه بخوایم پلی کنیم لازم باشه. اوکی نمبر 1 میشه spring، نمبر 2 میشه اوپس اوکی درست گفتم دیگه بچه نه؟ فکر کنم نمبر 1 summer بگیریم چون که نمبر 3 بیشتر به spring میخوره. خب نمبر 2 میشه winter، نمبر 3 spring، نمبر 4 fall. برای فال بچه من میخواستم یه نکته رو بهتون بگم. بعضی واژه آتم رو میپرسن، اون واژه بریتیش هست، اون هم به معنی پاییز هست. خب اینجا چیز دیگه ای نیست، برگردیم صفحه 42. اوکی 42 اوپس اوکی. خب بخشید بچه ها. اوکی خب توی بخش سی اجازه بدید من تایم رو مرتب چک کنم ببینم چقدر تایم گذشته. اوکی part C گفته listen to a travel guide talking about the weather in Chicago. یک travel guide در مورد شهر شیکاگو داره صحبت میکنه. حالا اینجا بچه شما جملات رو اول میخونید، اطلاعات کسب کنید در مورد اینکه قرار هست به چه سوالاتی پاسخ بدین که آماده باشین. اینجا پس فیلم رو قطع کنید، سوالات رو بخونید، بعدش برگردین و این ترک رو گوش بدین. خب حالا بایستی چیکار کنید؟ بعد متوجه بشین که این جملات درست هستن یا غلط. توی جملات هم من واژه جدیدی نمیبینم، فقط یه سری واژه رو اجازه بدین من به عنوان ریویو خدمتتون عرض کنم. تمپرچر یعنی دما بچه‌ها. فریزینگ که هوای خیلی خیلی سرد رو میگن فریزینگ. داونتاون هم که قبلا داشتیم یعنی مرکز شهر. خب بریم سراغ ترکمون 5.19. 5.19. The best or worst thing about the weather in Chicago is that it's always changing. It can be very hot or very cold. In the summer, it's mostly sunny and sometimes cloudy, with temperatures of about 84 degrees. And of course, sometimes it rains. In the winter, the temperature is usually between 29 and 14 degrees. It can be below freezing, 32 degrees, for weeks at a time. Brrr! It snows about 38 inches a year. In the spring and the fall, the weather is very changeable. You can have all 4 seasons in 1 week. It can be cold and snowing on Monday, cool and foggy on Tuesday, and warm and sunny on Wednesday. I always tell tourists to bring a winter coat, gloves, sunglasses, sandals, and an umbrella when they visit Chicago in the spring and the fall. That way, they are prepared for any kind of weather. But one thing that isn't always true about Chicago is the wind. Even though Chicago's nickname is the Windy City, it's not always windy there. In fact, Boston has more windy days a year than Chicago. Some people think Chicago's nickname is from politicians who talk too much. اوکی خب اینم از ترکمون. من سریع بخونم. نمبر 1 it's often very hot or very cold. این بچه true بود. نمبر 2 چیز بدقیق چیزی که من فهمیدم بچه باز اگه شما فکر میکنید جواب این چیزا رو بچه من چون سریع میخونم و جواب میدم از شما خواهش میکنم با دقت گوش بدین اینطوری، چون به هر حال هیچ کس که به هر حال منم ممکن اشتباه بکنم. خب number 2 the normal temperature اینم true بود. number 3 بچه freezing for weeks at a time above level گفت below level بچه پس این میشه false. number 4 in the spring and fall the weather changes a lot true و number 5 هم false. من تایم رو سریع چک کنم. اوکی خب این از این بچه
بریم سراغ اسلاید خداحافظیمون. چند فیلمی هست اسلاید خداحافظی رو من نشونتون نمیدم. خب تا جلسه بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. Good luck و have a nice time.